در کمتر از دو ماه این دومین بار است که مسکو نشست را درباره سال با طالبان میزبانی میکند. وزارت خارجه روسیه به این باور است که ادامه این نشست ها از بهر رسیدگی به بحران افغانستان سودمند است. مسکو در حال حاضر میزبان یک نشست مشورتی درباره افغانستان است. در این نشست مقام‌های بلندپایه افغانستان، پاکستان، روسیه، ایران و هند حضور دارند و از نتایج این نشست شما را آگاه خواهیم ساخت. وزارت خارجه افغانستان هم به میان آمدن همصدایی و همگرایی منطقه‌ای را در پیکار با هراس افغانی مهم می‌داند. هر چقدر که کشورهای منطقه روی تهدیدات مشترکه که هم متوجه افغانستان و هم متوجه مردمان اونهاست به اجماعی نظر برسند، در طویل مدت به نفع افغانستان هست. هدف ما هم در سیاست خارجی همیز. اما علاقه‌مندی مسکو به تحولات افغانستان و نزدیکین کشور با طالبان از نگرانی‌هایی است که ظاهراً معادله جنگ را در افغانستان پیچیده تر خواهد ساخت. حمایت از طالبان میتونه یک مشکل دیگر در طویل مدت در عرصه امنیتی در افغانستان و حمایت از گروه تروریستی میتونه در افغانستان ایجاد کنه. اما حکومت افغانستان از نزدیک شدن مسکو با طالبان نگران نیست و ظاهراً افغانستان را مکان برای رقابت‌های واشنگتن و مسکو نمی‌داند. به حقوق فعالیت از موږ لپاره اندیشنه نظیر جوی، بلکه تلاش پر دیده چه ده حقوق لکاره فعالیت در افغانستان پا سولا و پرمختک که مصبت گرچه پورته سی. پیش از این فرمانده کل نیروهای خارجی در افغانستان گفته است که نقش روزافزون روسیه و افزایش نفوذ این کشور بر هراس افغانان تلاش های کابل را برای ایجاد یک افغانستان باثبات با پرسش های روبرو ساخته است.